سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما اومدیم به نمایشگاه بهار که در پارک گفتگو تهران توی محله گیشو داره برگزار میشه. شما میتونید اینجا صنایع دستی و سوغاتی خوشمزه شهرهای مختلف ایران رو ببینید و امتحان کنید و اونه که دوست دارید رو بخرید. ما سعی میکنیم توی این ویدیو هم قسمت‌های مختلف این نمایشگاه رو به شما نشون بدیم و همین که قیمت یک سری سوغاتی هم بهتون بگیم. از اینجا هم شروع کنیم که میتونید انواع عسل‌های طبیعی ایران رو ببینید. انواع گز آردی اصفهان اونجا میتونید ببینید. من خودم عاشق گز مخصوصا از مدل آردیشم که اینجا انواع مختلفش هست. کرمانه؟ قاووت کرمانه دیگه. تهرانی‌ها بهش میگن قوتو. بخورم؟ آره. کرمانی‌ها میگن قوتو. تهرانی میگن آره. بفهمید سوغات کرمان. بفهمید خانما. مصداق. خوشمزه بود. خیلی خفن بود. معجون خشخاش اصل کرمان. معجون صبحونه کرمان. این که داره میبینید ترخینه هستش، یکی از سوغات غرب ایرانه برای ملایر که کیلویی 180,000 تومنه. میشه حدود مثلا $3 خورده ای که مخاطبای غیر ایرانیمون هم تقریبا بدونن چقدر میشه. این هم شیره انجیر ملایر. کلا شیره های شهر ملایر خیلی معروفه. به به، اینم باقلوای اصیل ایرانی. حالا تو قسمت کامنت ها برام بنویسید که کیا اهل خوردن باقلوا هستن و باقلوا زیاد دوست دارن. ما هر جا که میریم اینجوری برای ما میارن که تست کنیم و دقیقا اینجا میتونید بفهمید که چقدر ایرانی ها مهمان نوازن. بفرمایید چای باقلوا. قرص خوشمزه ملس بفرمایید. داره فیلم میگیره، خب بذار من فیلم بیام. من گرفتم، اون تیکه خوب بود. شربت خوشمزه. همه چی خوردیم قراقاتی شده دیگه.
دست شما درد نکنه. چی هستی؟ دونر معجون و 12 مغز تبریز، سیاهتونه، شادونه، بزرک، کنجد، استگردو، بادون، ملی، بادون زمینی، انجیر و عسل. شیرین شده با 4 تا شیره انگور انجیر توت خورد. اینجا یه قسمت دیگه نمایشگاه هستش که بهش میگن نمایشگاه تهران. دقیقا همین بغل نمایشگاه قبلی که دیدین هستش که بهش راه داره. اینجا یه خورده بزرگتره و اینجا هم انواع آجیل و شکلات و اینا رو میتونید ببینید. بریم ببینیم که قیمتشون چقدره. این آجیل قیمتش، آجیل مخلوط، 380,000 تومنه. تقریبا میشه حدود $7. بادام شورم کیلوی 650,000 تومن، میشه حدود $12. یه خودتون میدونی لازمه گفتن نیستش که پستو بادام ایرانی دیگه حرف اول توی دنیا میزنه. این نمایشگاه حتی لوازم خونه هم اینجوری دارن. میبینید قیمتم مثلا این رو بهتون بگم، قیمتش 820,000 تومنه، میشه حدود تقریبا $15 حدودا. یه مدلم دارم تره سنگی قوریش میرکسه. اینجا هم انواع آب نبات ها و شکلات ها رو میتونید ببینید، مخصوصا این آب نباتی که خیلی قدیمیه، یادش بخیر. من قیمت ها رو که دارم نگاه میکنم تقریبا از کیلویی 280,000 تومن هست تا 500,000 تومن، یعنی از کیلویی تقریبا $5 هست تا نهایتش $9-10. روغن کرمانشاهی نیم کیلو 200. بله. خود قون 250 ما 200 داره میده چون تولید کننده ایم. روغن کرمانشاهیه ببری یعنی باز فردا اینجا یاد آقا اینقدر بیه. مرسی. بعد قهوه یزدی هم کاشانی هم داریم باش، الان بدون شکر قهوه یزدی هم آورد.
اینجا هم انواع تخمه آفتابگردان میبینید. تخمه دور سفید گلپردار کیلویی 130 تومن یا حدود $2.20. به حالا من نمیدونم که حالا خارج از ایران آیا میان مثلا گلپر بزنن به تخمه یا نه. اگر توی حالا کشورتون، شهرتون این کار مرسومه یا انجام میدید که به ما توی قسمت کامنت ها بنویسید که ما هم اطلاع داشته باشیم. این هم برای اطلاعاتون شیوید هستش، کیلویی 150,000 تومان یا حدود $3. تقریبا اینجا لیمو امانی و عناب هست که همون هم دوباره کیلویی 150,000 تومانه. تو این مغازه رب گوجه فرنگی دارید میبینید و پنیر و کره محلی و ماست و کلن لبنیات محلی هستش که قیمتاش هم واقعا از بیرون نمایشگاه خیلی پایین تره. عراجستونه بهباد زیتونای امساله به قیمت بازار، زیر قیمت بازار. زیتونای امساله به قیمت بازار. عراجستونه بهباد زیتونه عرب بفرما، زیتونه گرانگیدار ببر واسه 40% زیر قیمت بازار. زیتونه بهباد زیتونه عرب بفرما، زیتونه گرانگیدار ببر واسه 40% زیر قیمت بازار. عراجستونه بهباد زیتونای امسال حراج شد. هر تازه امسال به شهر روغن زیتون زیر قیمت بازار. قیمت از 80 تومن به بالا. روغن زیتون های درجه 1 بفرمایید. حس کنید. شور فقط 40 تومن. فقط پول کلمشو داری میدی. بفرمایید. از شما درد نکنه. مرسی. از شما درد نکنه. مرسی.
واقعا قدم زدن تو این نمایشگاه حس خیلی خوبی میده، مخصوصا که جاهای مختلف رو میریم و با یک سری از سوغاتی‌های خوشمزه شهرهای دیگه ایران آشنا میشیم و این ویدیو رو ما دوست داشتیم بگیریم چون خب مخاطب غیر ایرانی زیاد داریم و اینکه خواستیم با این ویدیو نشون بدیم که کشور ما، کشور بزرگ ایران، چقدر مواد غذایی و سوغاتی‌های متنوع و خوشمزه‌ای داره و واقعا هر شهری که میریم یه چیزی هستش که برامون میارن و امتحان میکنیم ببینیم که بی‌نظیره. خواستیم که با این ویدیو سوغاتی‌های کشور عزیزمون ایران رو به همه مردم جهان نشون بدیم. امیدواریم که لذت ببرید. دوستای عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنون که این ویدیو رو دیدید. امیدواریم که از این ویدیو متفاوت خوشتون اومده باشه. حتما نظرتون رو به ما تو قسمت کامنت ها بگید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.